سلام به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. من مهسا هستم و قراره که با همدیگه یه سری کتاب تو این کانال بخونیم، مطالعه کنیم و بیشتر با همدیگه صحبت کنیم. در خصوص کتابایی که میگم، حالا نظری، پیشنهادی یا اگه موضوعی به ذهنتون میرسه، خیلی خوشحال میشم که در کمال احترام و دوستانه با همدیگه گفتگو کنیم و راجع به اونها با هم صحبت کنیم. اولین کتابی که من انتخاب کردم برای اینکه در کانال معرفیش کنم، کتابخونه نیمه شبه که مطمئنا خیلیا توی اینستاگرام دیدین، خیلیا تبلیغش رو کردن، خیلیا راجبش صحبت کردن، همه یه خلاصه ازش گفتن. من حالا سعی میکنم به یه نوع دیگه برداشت خودم رو از این کتاب بگم و اگه شما برداشت دیگه داشتین یا موضوع مرتبط با همین کتاب داشتین که کتابای دیگه‌ای بودن به معرفی کنید، اونا هم حتما بخونیم و راجعش با هم دیگه بیشتر صحبت کنیم. مبحثی که این کتاب داره، اول یه نکته جالب بگم راجع به این کتاب. انتشارات کوله پشتی که این کتاب رو منتشر کردن، اولش خیلی جالب اینو نوشتن: خواننده گرامی، انتشارات کتاب کوله پشتی این کتاب را از نظر محتوا، ترجمه، ویرایش، کیفیت چاپ تضمین می‌کند. چنانچه به هر دلیلی این کتاب رضایت شما را جلب نکرد، می توانید به دفتر انتشارات مراجعه و یا مکاتبه کنید به اندازه بهای این کتاب دیگری دریافت کنید. خب میخواستم بگم که یعنی یه کار نوینیه دیگه، واقعا من هم چیزی من ندیده بودم، حداقل شاید جای دیگه ای باشه که یه انتشاراتی همچین کاری انجام بده. انقدر مطمئنن و عالی. منم که خیلی راضی بودم. چاپ 83 هم من دارم که فکر کنم همجوری هم ادامه داره و الان نمیدونم که به چه چاپی رسیده. خب تو کتابخونه نیمه شب کتاب داره راجع به یه شخصیتی صحبت میکنه که شخصیت اصلی داستانه. این کتاب به صورت داستانیه ولی کاملا مبحث روانشناسی داره و بر اساس نوع تصمیم گیری در اصل، مثل کتاب تئوری انتخاب یا خیلی کتابای دیگه که در خصوص نوع تصمیم گیری و انتخاب هستن میاد صحبت میکنه. الان شخصیت اصلی این کتاب خانم نورا هستن که یه سری مشکلات تو زندگیشون پیش اومده و باعث شده به این نتیجه برسه که دیگه نمیتونه آدم مفیدی باشه و نمیتونه اون کاری که اون هدفی که داشته برای به دنیا اومدنش و اون کاری که باید ارائه میداده رو ارائه بده. برای همین به این نتیجه میرسه که به زندگی خودش پایان بده. حالا برای اینکه به این نتیجه میرسه، سری اتفاقات میفته که اینو دامن میزنه و باعث میشه که واقعا تصمیمش رو بگیره و به زندگی خودش بالاخره پایان میده. داستان از اینجا شروع میشه که ایشون وقتی که به زندگی خودش پایان میده، زمانی که بیدار میشه خودش رو توی یه کتابخونه میبینه و در نیمه شب، دقیقا ساعت 12، یعنی ساعت 0، ساعت 12 نه، ساعت 0 خودش رو توی یه کتابخونه میبینه و اون معلمی که از بچگیاش خیلی به نورا اعتقاد داشته و احساس میکرده که نورا آدم بزرگی میشه و نظر معلوماتی آدم پر و با معلوماتی میشه، اونو میبینه تو اون کتابخونه. حالا تو این کتابخونه این خانم معلم به نورا میگه که تو بعد الان حق انتخاب داری، دوست داشتی چجوری زندگی کنی. دیگه الان این حق انتخاب رو بهش میدن. میگن که تو خودت دوست داشتی چه مسیری رو بری، خودت فکر میکردی چه کارایی بعد انجام بدی تو زندگی انجام ندی. اون مسیری که دوست داری، اون انتخاب رو برای خودت انتخاب کن و اون کتاب رو از کتابخونه برمیداری، اون مسیر زندگی تو میبینی که به چه نحوی طی میشه. حالا بحث جالبش، من یه قسمتی از این کتاب رو میخوام براتون بخونم. میگه که داره میاد اینجوری مطرح میکنه اون معلم نورا. میگه هر زندگی میلیون ها تصمیم را شامل میشه. بعضی از این تصمیم ها بزرگ هستن و بعضی کوچک، اما هر بار که تصمیمی گرفته میشه نتیجه تغییر میکنه. تغییری جبران ناپذیر که به نوبه خودش موجب تغییرات دیگه ای میشه. این کتاب‌ها دریچه‌ای هستن به تمام زندگی‌هایی که تو میتونستی تجربه کنی و تجربه نکردی.
نورا باز میپرسه منظورتون چیه؟ دقیقا متوجه نمیشه. میگه تعداد زندگی‌هایی که میتونی داشته باشی به اندازه احتمالاتیه که توی عمرت داری. توی بعضی زندگی‌ها انتخاب‌های متفاوتی میکنی و اون انتخاب‌ها نتایج متفاوتی رو ایجاد میکنن. اگر فقط یک کار رو متفاوت انجام داده بودی، داستان زندگیت متفاوت میشد. همه اون زندگی‌ها هم توی کتابخانه نیمه شب وجود دارن. همشون درست به اندازه این زندگی واقعی هستن. بعد میپرسه که یعنی زندگی موازی هن؟ میگه نه همیشه. بعضیاشون بیشتر متقاطع هستن. خب دوست داری زندگی رو تجربه کنی که میتونستی داشته باشی؟ دوست داری کاری متفاوت انجام بدی؟ چیزی هست که بخوای تغییرش بدی؟ کار اشتباهی کرده بودی که بخوای تغییرش بدی؟ اینا میاد نورا رو یه جوری قلقلک میده. حالا داستان از این قراره. دوست داشتم که خودتون بیاین راجبش فکر کنید. ببینید که مثلا شما دوست داشتین چیکار کنید. دوست داشتین که مثلا مسیر متفاوتی تو زندگیتون طی کنید. آرزوهاتون رو اصلا هیچ وقت نشستین بنویسین. بهش فکر کردین تا حالا؟ فکر کردین که چه کارهایی باید انجام بدین برای اینکه بهشون برسین؟ چه کار متفاوتی رو باید تو زندگیتون انجام میدادین تا نتیجه متفاوت بگیرین؟ ببین ما هممون تا اینجایی که اومدیم نتیجه کاراییم که انجام دادیم که تا اینجا رسیدیم. حالا اگه میخوایم تغییری توش ایجاد کنیم، اگه دوست داریم یه جور متفاوتی از اینجا بعد مسیر رو ادامه بدیم، پس باید کارهای متفاوت‌تری انجام بدیم. چون با اونا تا اینجا میشد برسیم دیگه، درسته؟ از اینجا به بعد یه جور دیگه ای باید اگه میخوایم تغییری توش ایجاد کنیم. اگه همین رو دوست داریم و باهاش اوکییم که بحثی نیست. ولی اگه نه، از شرایطت ناراضی، چیزی هست که احساس میکنی دوستش نداری، حق انتخاب داری. پس میتونی انتخاب کنی مسیرتو عوض کنی، کارهای برای اینکه مسیر عوض شه باید یه سری کارهای متفاوت انجام بدی. باید یه سری عادتهای متفاوتی وارد زندگیت بکنی تا بتونی اون مسیر رو عوض کنی. و این خیلی جالبه که بهت این آپشن رو میده. حالا یه مثاله، یعنی نورای نماده. شما این کتاب وقتی میخونی خودتو جاش میذاری، با زندگی نورا، با زندگی های نزیسته نورا داری زندگی میکنی. میگی اگه نورا این کارو میکرد، اگه نورا اون کارو میکرد، اگه اینجوری فکر میکرد، اگه اونجوری فکر میکرد، همه اون مسیرها رو پای نورا میری. حالا بهترینش حالتش اینه که وقتی این کتاب رو تموم میکنی بشین فکر کنی خودت چی؟ خودت سر تصمیماتی که میگرفتی چجوری باید فکر میکردی؟ کدوم تصمیمت اشتباه بوده؟ کدوم تصمیمت درست بوده؟ چه مسیری رو باید طی کنی برای اینکه به اون خواستت برسی؟ اصلا یه موقعی ما انقدر درگیر سری مسیرها شدیم که اصلا خواسته رو فراموش کردیم. اصلا یادمون رفته بود آقا من آدم اصلا خواستم این بود، ولی من افتادم توی یه مسیر دیگه ای که اصلا خیلی متفاوت با اون خواسته منه. شاید اینم اوکی باشه، دوستش داشته باشم، ولی من یه چیز دیگه میخواستم. من یه هدف دیگه ای داشتم اومدم به این دنیا. من باید بیفتم تو مسیر خودم تا بتونم اونو بهش برسم و انجامش بدم و هدفم رو انجام بدم. من اعتقادم اینه هر کدوم ما برای یک هدفی به این دنیا اومدیم. حالا اون هدفه برای هر کسی متفاوته. همه قرار نیست پولدار باشن، همه قرار نیست خیلی زیبا و خوش‌هیکل باشن، همه قرار نیست سلبریتی باشن. نه، همچین خبری نیست. هر کی یه هدفی داره. یکی شاید هدف، یعنی اون شخص این بوده که به دنیا بیاد و مادر یک سری فرزند بشه که مثلا باید یه نقش مهمی تو جامعه ایفا کنن. خود اون مادر خیلی نقش داره برای زندگی اون بچه ها. یا پدر یک فرزندایی بشه برای اینکه اونا به یه سری چیزا دست پیدا کنن. میدونید چی میخوام بگم؟ یا شاید ما باید بچه یک سری آدم‌هایی باشیم که قرار ما برای اونها کاری انجام بدیم. یعنی اونا یه زمانی به ما نیاز دارن که فقط اون توانایی تو من نوعی وجود داره و من از پسش برمیام برای اینکه بتونم اون کار رو براش انجام بدم. تمام حرف من اینه که هدفه باید پیدا بشه و این هدف رو ما خیلی جاها خیلی موقع میدونیم چه هدفهایی داریم، خیلی موقع هم نمیدونیم چه هدفهایی داریم. یه سری هدف هست که واقعا خودمون نمیدونیم چون تواناییش تو ما قرار داده شده، ولی تا زمانی که تو اون موقعیت قرار نگیریم نمیدونیم که من این توانایی رو دارم یا نه. برای خود من چند بار یه سری اتفاقاتی افتاد که اصلا هم خوشایند نبود.
خودم یه لحظه فکر میکردم تو این موقعیت مثلا من باید چیکار کنم، ولی همیشه تصورم اینه که این توانایی تو من قرار داده شده، پس من میتونم از پس اون موضوع بر بیام و باید بر بیام، نباید جا بزنم، نباید عقب بکشم. من انقدر قوی هستم که این مشکل یا این اتفاقی که اصلا خوشایند نیست برای من پیش اومده. حتما یه هدفی، یه دلیلی پشتش هست که برای من این اتفاق میفته و من باید از این مرحله عبور کنم تا بتونم به چیزای بهتری دست پیدا کنم، تا بتونم قوی‌تر شم، استوارتر شم، محکم‌تر شم و بتونم مسیرهای بعدی رو طی کنم. همه زندگی اینجوری نیستش، این خط بالاه و رو به خوشبختی و شادی نیست. نه، یه جاهایی ما رو استوب میکنن، یه جایی ما رو نگه میدارن، اصلا وایستی ببینی مسیرت کجاست، درست اومدی یا نیومدی. شاید اصلا اون اتفاق ناگواره باید برای تو بیفته تا تو بفهمی که کجای این مسیری. یه لحظه استوب کنی خودتو، به خودت از بیرون نگاه کنی، ببینی این منم، این اتفاق بر من افتاد، خب چرا، چی شده، جریان چیه، من باید الان به چی فکر کنم، چه چیزی رو باید با خودم مرور کنم بدونم که چرا این اتفاق برام افتاده، چرا نیفتاده. خلاصه که منظور از این کتاب همینه. همش میخواد بگه که شما حق انتخاب داری، شما حق تصمیم گیری داری، حق انتخاب داری و خودت میتونی برای این مسیر تصمیم بگیری و انتخاب کنی. گردن کسی نندازین. یه سری چیزا منم قبول دارم جبره، مثل جایی که به دنیا اومدی، یه سری شرایط خانوادگی که توش متولد میشی، همه این جبرا رو هممون داریم و این میدونی یه چیزیه که برای همه است. مگه غیر از اینه؟ برای من اتفاق افتاده، برای تو اتفاق افتاده، برای 80 میلیون آدم اتفاق افتاده که تو ایران به دنیا اومدن، یا نمیدونم چند میلیارد آدم اتفاق افتاده که الان آمار ندارم نمیگم تو چین متولد شدن، چند میلیون آدم توی آمریکا متولد شدن. اینا جبریه که برای هممون وجود داره. یه نفر می‌بینی از زندگی تو اونجا هم نمیتونه به اون نتایجی که میخواد برسه. یه نفر می‌بینی از زندگی تو یه همچین کشوری به خیلی چیزا میرسه. پس این جبر برای همه وجود داره. یه چیزایی در اختیار ما نیست، مثل انتخاب دینمون، انتخاب کشورمون، انتخاب پدر مادرمون، انتخاب شرایط خانوادگی که توش متولد میشیم. اینا دست هیچ کدوم ما نیستش. به هر حال این شرایطیه که ما داخلش قرار میگیریم و به یه دلیلی هم هر کدوم داخل این شرایط قرار میگیریم که شاید اصلا ندونیم دلیلش چیه. دنبال اون چراییش باید بریم. میدونی جمله های قشنگی که مجتبی شکوری میگه، دنبال چرایی زندگیت باید باشی. چرا من شرایطم اینه، چرا من اینجوری بودم، و بگردی دنبال راه حلش رو تلاش کنی. اگه ازش ناراضی، اگه براش اونجوری که میخوای تا الان پیش نرفته، خب از الان به بعد باید چه تصمیم بگیری که اونجوری پیش نره، چه کاری باید انجام بدی که زندگیت از این لحظه به بعد متفاوت تر باشه از اون تصمیماتی که گرفتی، از اون کارهایی که کردی و تا به اینجا رسیدی. برای همینه که خیلی چند وقت پیش با یه شخصی حرف می‌زدم که مدیر منم بودن و جمله جالبی به من گفتش. دیگه الان که سن اومده بالاتر، شرایطشون یه ذره فرق کرده اینا، به من برگشت گفتش که شما الان هنوز جوونید و حق انتخاب دارین. چیزی که من حس نمی‌کنم داشته باشم. خیلی مهمه. منو خیلی به فکر فرو برد. میدونی ما همیشه فکر میکنیم که ما همیشه این حق انتخاب رو داریم. اوکی برو، حالا که وقت هست، حالا من چقدر فرصت دارم، چقدر آره برای خیلی کارا، شروع خیلی کارا وقت هستش و میتونی انجامش بدی، ولی همیشه حق انتخاب نداری. یه موقعیت‌های قرار میگیری که میفهمی که نه، من دیگه حق انتخابی ندارم. الان دیگه نمیتونم، یعنی مثلا 40 سال 50 سال روی مسیری اومدم، دیگه نمیتونم الان پا پس بکشم. الان کلی آدم چشم انتظار منن، کلی آدم از من توقع دارن، کلی آدم فکر میکنن تو ذهنشون من چقدر آدم خفن و عالی شدم، من دیگه رسیدم به اوج خوشبختی، در صورتی که تو درونش اینو حس نمیکنه و خودش احساس میکنه نباید اصلا وارد این مسیر میشد، باید شاید یه مسیر دیگه رو میرفت و موفق‌تر میشد، شادتر میشد، حال دلش خوبتر بود. میدونین؟ و این خیلی جمله قشنگی بود. من خیلی کیف کردم و چند روز ذهنم سر این موضوع درگیر بود. خیلی نشستم نوشتم بهش، خیلی فکر کردم. دوستم شما هم فکر کنید و بهش
فکر کنید و بنویسین برام که واقعا به نظرتون حق انتخابی هنوز دارین و اینکه اگه حق انتخاب دارین چه چیزایی رو دوست دارین تغییر بدین، چه چیزایی به نظرتون باید تغییر کنه. فعلا خداحافظ.